درود دوستان عزیزم، امروز میخوام در مورد 16 علامت هشدار دهنده افزایش قند خون و 8 علامت دیابت صحبت کنم. وقتی در مورد سلامت و قند خون بالا صحبت میشه، اولین چیزی که به ذهن میرسه دیابته. دیابت بیماری بسیار خطرناک و مرگباریه. اما خیلی زود و قبل از اینکه فرد دیابتی بشه، علائمی از قند خون بسیار بالا در بدنش بروز میکنه. از آنجایی که رژیم غذایی بسیاری از مردم را غذاهای مصنوعی و فرآوری شده تشکیل می‌دهد، تعداد افرادی که دچار قند خون بالا هستند به طرز چشمگیری افزایش یافته است. تنها راه پیشگیری از ابتلا به دیابت اینه که آموزش ببینید و با تماشای این ویدیو به علائمی که بدنتان به شما میده توجه کنید و خودتون رو تا حد امکان سالم و سلامت نگه دارید. آموزش به شما کمک میکنه تا حد امکان سلامت بمونید. حتما از خودتون میپرسین علائم مهمی که به شما میگن سطح قند خونتون خیلی بالاست چیه؟ و اگه فکر میکنید ممکنه دیابت داشته باشید، علائمی که باید به اونا توجه کنید چیا هستن؟ پس تا انتهای این ویدیو با من بمونید و علائم هشدار دهنده افزایش قند خون رو یاد بگیرید. شماره 16: ادرار بیش از حد یا تکرر ادرار در طول شب. اگه قبل از خواب زیاد آب بنوشید، احتمالاً در طول شب برای ادرار کردن بیدار میشید. اما اگر قند خون شما خیلی بالا باشه، ممکنه به عفونت ادراری مبتلا باشید که خودش سبب ادرار زیاد میشه. شماره 15: تاری دید. اگه مدت هاست تاری دید دارید، نگران نباشید، مشکلتون با عینک حل میشه. اما اگر تاری دید موقت دارید، یعنی بعضی وقتا تاری دید و بعضی وقتا تاری دید ندارید، این حالت در اکثر موارد به علت قند خون بالاست که سبب تورم عدسی چشم ها و تاری دید میشه. شماره 14: مشکل در تمرکز. وقتی بدن انسولین کافی نداره، قادر به برداشت و انتقال گلوکوز از خون به سلول ها نیست و این باعث میشه که سلول ها انرژی کافی رو دریافت نکنن و بدن شما به درستی کار نکنه. به همین دلیل احساس خستگی میکنید و نمیتونید به درستی تمرکز کنید. شماره 13: خشکی دهان. سطوح بالای گلوکوز در خون و بزاق سبب خشکی دهان میشه. جالبه بدونید سطح بالای قند خون میتونه باعث کم‌آبی بدن بشه، چون بدن تلاش میکنه گلوکوز اضافی رو از طریق ادرار دفع کنه. شماره 12: ناتوانی جنسی. این مشکل مخصوص آقایانه. به دلیل عدم کنترل افزایش قند خون در طولانی مدت ایجاد میشه و سبب آسیب به اعصاب و عروق خونی انتهاهای بدن میشه. لازم به ذکر این نکته است: انگشتان پاها، انگشتان دستها و اندام تناسلی آقایان جزء انتهاهای بدن محسوب میشه. این نکته رو به این خاطر گفتم که زخم پای دیابتی نیز به همین دلیل در افرادی که طولانی مدت به قند خون بالای درمان نشده مبتلا هستند ایجاد میشه. شماره 11: عفونت‌های مکرر. ابتلا به عفونت‌های مکرر باید مورد بررسی قرار بگیره، چون قند خون بالا از علل بروز عفونت‌ها در بدن میباشه. همچنین باید به بروز بیماری در پانکراس توجه کنید، چون این موارد میتونه به علت افزایش شدید قند خون ایجاد بشه. شماره 10: دیر خوب شدن زخم‌ها. اگر حس میکنید بریدگی‌ها و خراش‌های کوچک پوستی شما بیشتر از حد معمول طول میکشه تا خوب بشه، میتونه به علت قند خون بالا باشه. سطوح بالای قند خون اعصاب را تحت تاثیر قرار میده و منجر به کاهش گردش خون و مشکل در رسیدن خون به ناحیه زخم میشه. اگه تا به حال در کانال ما سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید، زنگوله را بزنید و ویدیو را لایک نمایید و برای آگاهی و استفاده دوستان و عزیزانتون ویدیوهای ما رو با اونا به اشتراک بگذارید. شماره 9: مشکلات معده. وقتی قند خون شما بالاست، تخلیه غذا از معده با تأخیر انجام میشه و این میتونه منجر به نفخ، درد شکم، تهوع و استفراغ بشه. شماره 8: خستگی مداوم یا خستگی شدید. همانطور که گفته شد، سطوح بالای قند خون ممکنه سبب عفونت بشه و بدن برای مقابله با عفونت انرژی لازم داره که این انرژی با وجود بالا بودن سطوح قند خون به سلول ها نمیرسه. بنابراین سبب خستگی مداوم همراه با سطح قند خون بالا میشه.
البته اگه سطح هورمون تیروئید شما هم پایین باشه احتمالاً احساس خستگی، خواب‌آلودگی یا افسردگی خواهید کرد که باید از نظر کمکاری تیروئید مورد بررسی قرار گیرید. شماره 7. تشنگی همیشگی. وقتی سطح قند خون شما بالا باشه، کلیه‌ها مجبورن برای فیلتر کردن و دفع قند اضافی خون در ادرار بیشتر کار کنن. برای انجام این کار مایعات باید از کلیه‌ها عبور کنن تا قند از راه ادرار خارج بشه و این باعث دفع بیشتر مایع از بدن و در نتیجه تشنگی همیشگی شما میشه. شماره 6. خارش و خشکی پوست. قند خون بالا سبب کاهش خون رسانی به اندام ها میشه. وقتی خون رسانی در بدن نامناسب و ناکافی باشه سبب خارش پوست میشه. بیشترین جایی که پوست دچار خارش میشه قسمت های پایینی پاهای شما هستن. شماره 5. گرسنگی همیشگی. ممکن است جزء افرادی باشید که اشتهای زیادی دارند که بسیار هم عالی است. با این حال اگر معمولاً اشتهای زیادی ندارید، گرسنگی همیشگی شما ممکن است به دلیل کمبود هورمونی به نام اینکریتین باشد. اینکریتین ها گروهی از هورمون های گوارشی هستند که باعث افزایش ترشح انسولین بعد از خوردن غذا حتی قبل از بالا رفتن قند خون می شوند. اینکریتین همچنین باعث کاهش جذب مواد غذایی از طریق کاهش سرعت تخلیه معده میشه که خودش میتونه باعث کمتر شدن مصرف غذا شود. اگر کمبود این هورمون را داشته باشید، غذا سریعتر از معده خارج می شود و شما بعد از غذا دوباره گرسنه می شوید که باعث افزایش سطح قند خون شما میشه. در این حالت چون کمبود اینکریتین باعث کمبود انسولین ترشح شده هم میشه، گلوکوز غذایی که مصرف کرده اید نمیتونه به طور کامل وارد سلول ها بشه و به عنوان انرژی برای تغذیه سلول ها مصرف شود. بنابراین دوباره گرسنه میشید در حالی که قند در خونتون بسیار بالاست. شماره 4. چربی اضافی ناحیه شکم. از نشانه‌های افزایش سطوح قند خون است. کلاً چربی ناحیه شکم به دو نوع زیرپوستی و احشایی تقسیم می‌گردد. لایه چربی زیرپوستی مستقیما زیر پوست قرار دارد که کمتر برای سلامتی مضر است و به عنوان یک لایه محافظ برای اعضای داخلی و همچنین عایق برای تنظیم دمای بدن عمل می‌کند. اما به هر حال حجم زیاد چربی زیرپوستی ناحیه شکم با مقدار چربی احشایی مرتبطه. یعنی هرچه چربی شکمی بیشتر، چربی احشایی نیز زیادتر خواهد بود. بنابراین خطر بروز مشکلات سلامتی رو افزایش میده. تمرکز بر سبک زندگی سالم و جلوگیری از ایجاد چربی بیش از حد ناحیه شکم و در نتیجه چربی بیش از حد احشایی بسیار مهمه. چون داشتن سطوح بالای چربی احشایی با افزایش خطر بروز بیماری‌های مزمنی مانند سندرم متابولیک، دیابت نوع 2، بیماری قلبی و برخی از انواع سرطان‌ها همراه است. شماره 3. مشکلات عصبی. به سادگی بگم اگه قند خون شما بالا باشه باعث آسیب به عروق خونی که اکسیژن و مواد مغذی رو به اعصاب منتقل میکنن میشه و در پی اون منجر به مشکلات عصبی خواهد شد. شماره 2. تغییرات پوستی. اگه متوجه تغییر رنگ و لکه‌های تیره و ضخیمی روی پوست به ویژه پوست پشت گردن و دست‌هایتون شدید، سطوح قند خون شما ممکنه بالا باشه. شماره 1. بی‌حسی و سوزن شدن که در اثر آسیب عصبی ناشی از افزایش سطح قند خون به وجود میاد و به این نوع آسیب عصبی نوروپاتی میگویند. اکنون که اطلاعاتی در مورد علائم افزایش بیش از حد قند خون به دست آوردید، میرسیم به 8 علامت دیابت که باید به اونا توجه کنید. و اگه اونا رو داشتید یعنی شما دیابت دارید. اگر هنوز ویدیو را لایک نکردید همین الان این کار را انجام دهید تا یوتیوب این ویدیو را به افراد بیشتری نشان دهد. شماره 8. خستگی و گرسنگی. غذایی که میخورید به گلوکوز تبدیل میشه و سلول ها از اون به عنوان انرژی استفاده میکنن. اما برای انجام این کار بدن شما به انسولین نیاز داره. اگه سلول ها به انسولین مقاومت کنن یا انسولین کم ترشح بشه، انرژی نمیتونه به سلول ها برسه. این باعث خستگی و گرسنگی شما میشه. شماره 7. ادرار مکرر. یک فرد معمولی روزانه 4 تا 7 بار ادرار میکنه. در دیابت افزایش قند خون سبب میشه کلیه‌ها بیشتر کار کنن تا قند خون رو کاهش دهن.
و این کار نیاز به مایعات بیشتری داره که باعث افزایش تولید ادرار می شود. شماره 6. کاهش وزن. وقتی شما از راه ادرار مکرر قند از دست میدید، یعنی کالری از دست میدید. از سوی دیگر دیابت باعث میشه قند موجود در غذا هم به سلول ها نرسه که این هر دو میتونه سبب کاهش وزن شما شود. شماره 5. خشکی دهان. وقتی مکرر ادرار میکنید بدن شما مایعات زیادی دفع میکنه. بنابراین مایعات کمتری برای سایر قسمت‌های بدن باقی میمونه و در این حالت بدن کم آب میگردد. در نتیجه باعث خشکی دهان شما میشود. شماره 4. تاری دید. سطوح بالای قند خون میتواند مایعات را از بافت‌ها از جمله چشم‌ها بگیرد و تاری دید ایجاد کند و اگر دیابت بدون درمان بماند باعث تشکیل عروق خونی شکننده و کلاف مانند جدیدی در جاهای نامناسب شبکیه شما میگردد. عروق خونی جدید متاسفانه بسیار ضعیف میباشند و به همین علت میتونن موجب خونریزی شدید در سطح شبکیه چشم شوند. این خونریزی ها میتونه دید فرد را با اختلال و تاری مواجه کنه، زیرا نور توسط خون بلوکه میشود و تصویر به صورت تار یا کج و موج به مغز میرسد. هرچه مدت ابتلای فرد به دیابت درمان نشده بیشتر باشد، احتمال بروز این اختلال هم بیشتر است. شماره 3. بریدگی هایی که خوب نمیشوند. قند خون بالا میتونه به مرور زمان بر جریان خون شما تاثیر بذاره که این باعث آسیب عصبی عروقی و مشکل در بهبود زخم‌های شما میشه. شماره 2. سوزن شدن در دست‌ها و پاها. افزایش سطوح قند خون در طولانی مدت باعث آسیب به اعصاب میشه. آسیب به اعصاب هم باعث بی‌حسی و سوزن شدن در دست‌ها و پاها میشود. شماره 1. لکه‌های تیره پوست. بیماری اکانتوزیس نیگریکانس از علائم دیابته. این بیماری پوستی با نواحی تیره و تغییر رنگ مخملی در چین و چروک و لایه‌های بدن مشخص میشه. پوست آسیب دیده روز به روز ضخیم‌تر شده و بیشتر نواحی زیر بغل، کشاله ران و گردن فرد تحت تاثیر قرار میده. و در آخر بسیار مهمه که علائم اولیه دیابت رو زود تشخیص بدید. این مرحله را پردیابت یا مرحله قبل از دیابت میگن و شما هنوز دیابتی نشده اید و میتونید با کنترل ساده قند خون توسط ورزش، رژیم غذایی و دارو خودتون رو در مرحله قبل از دیابت نگه دارید. اما مشکل اصلی اینه که بیشتر علائم اولیه دیابت خیلی خفیف هستند، طوری که اکثر مردم به آنها توجه نمی‌کنند و وقتی توجه می‌کنند که به علت عدم کنترل طولانی مدت افزایش قند خون دچار آسیبند. این ویدیو را برای کسی که دوستش داری و به سلامتیش اهمیت میدی به اشتراک بگذار. دوستتون دارم. بدرود.